اگه مشت خورتون رو روی یک میز بکوبید میتونید صدا ایجاد کنید. ارتعاشی مکانیکی که از درون مواد جامد، مایع و گاز عبور میکنه. ما از صدا برای برقراری ارتباط به عنوان یک ابزار و به عنوان یک سلاح استفاده میکنیم. صوت در دنیای حیوانات به طور گسترده‌ای مورد استفاده قرار میگیره، در حالی که برخی از صداهایی که توسط سایر اجزای طبیعت تولید میشه از بلندترین صدایی ثبت شده میباشه. فوران آتشفشان کراکاتوا در سال 1883 صدایی ایجاد کرد که حدوداً 5000 کیلومتر دورتر از آنجا شنیده میشد. اما رخدادهای طبیعی ناگهانی دیگری در طول دوران ما قبل تاریخ زمین روی دادند که صدای آنها حتی از این صدا هم بلندتر بوده. صدا اساساً یک موج فشاری است که از درون مواد عبور میکنه. تمام مواد دارای یک فشار داخلی هستند که به خاطر حرکت گرمایی اتم‌ها و مولکول‌های آنها به وجود میاد. فشار داخلی یک ظرف در بسته پر از گاز ناشی از برخورد مولکول‌های این گاز به دیواره ظرف میباشد. صوت در واقع افزایش لحظه‌ای فشار داخلی میباشد. اگر شما بر روی سطح یک تبل ضربه‌ای وارد کنید، حرکت رو به پایین سطح تبل باعث فشرده شدن مولکول‌های هوایی در حال حرکت درون تبل میشه. سپس این فشردگی در بین مولکول‌های هوا به صورت یک موج منتقل میشه. نزدیک تبل فشردگی هوا بیشتر و در نتیجه صدای تولید شده بلندتر میباشد. هرچه بیشتر از تبل دور بشید، این موج گسترش بیشتری پیدا میکنه و میزان فشردگی نیز کمتر میشه. صدای کمتری هم به گوش میرسه. دانشمندان برای اندازه‌گیری میزان بلندی یا همان حجم صدا از مقیاسی به نام دسیبل استفاده میکنند. مثلا دامنه صدای خشخش برگ‌ها در طول وزش نسیم حدوداً 10 دسیبل، دامنه صدای حاصل از سقوط قطرات باران حدوداً 50 دسیبل، صدای یک کنسرت که با صدای بلند اجرا میشه حدوداً 115 دسیبل میباشد. حداقل میزان دامنه موجی که باعث ایجاد درد در انسان میشه تقریبا 130 دسیبل. متاسفانه ایده که صدا میتونه موجب به وجود آمدن درد در انسان بشه سبب شده که محققان سلاح‌های صوتی دست به کار بشند و از سال 2004 ارتش آمریکا کشتی‌های جنگی خودش رو با سلاحی به نام LRAD یا همون دستگاه صوتی دوربرد مجهز بکنه که میتونه یک پرتوی صوتی با دامنه‌ای به اندازه 150 دسیبل را تا حداکثر 600 متر شلیک کنه. LRAD کشنده نیست، اما درد حاصل از اون سبب دفع حمله دشمنان سوار بر قایق‌های کوچک میشه. از سال 2004 این دستگاه‌ها بر روی کشتی‌های مسافربری و تجاری نیز نصب شد تا بتونن حملات دزدان دریایی به این کشتی‌ها رو دفع کنند. صدای مهیب حاصل از این انفجار هسته‌ای میتونه به دامنه بیش از 200 دسیبل برسه. پرتاب یک شاتل فضایی هم نسبتاً صدای شدیدی حدود 170 دسیبل تولید میکنه. حتی یک خودروی مسابقه پرشتاب نیز میتونه صدای تقریباً گوشخراش 160 دسیبل ایجاد کنه. اگه شما بیش از حد نزدیک آن ایستاده باشید و پوشش مناسبی نیز بر روی گوشتان نداشته باشید، به راحتی میتونه باعث ناشنوایی مادام العمر شما بشه. به نظر میرسه طبیعت میتونه صداهای نسبتاً ناهنجار تولید کنه. در بین جانوران بلندترین صدا مربوط به بزرگترین حیوان یعنی نهنگ آبی میباشد.
صدای حاصل از جفتگیری او که در زمان اوج خود به 190 دسیبل میرسه از صدها کیلومتر دورتر شنیده میشه. بلندترین و قوی‌ترین صدای طبیعی ثبت شده صدای فوران یک آتشفشان در اندونزی به نام کراکاتو است که در 1883 اتفاق افتاد. صدای فوران این آتشفشان 4800 کیلومتر دورتر به گوش می رسید. اگر شما در آن زمان در کنار این آتشفشان ایستاده بودید، صدایی با دامنه تقریبی 280 دسیبل را می شنیدید. اما این صدا بلندترین صدایی نیست که از زمان پانهادن انسان بر روی کره زمین تاکنون ایجاد شده. این افتخار به صدای حاصل از فوران ابر آتشفشان زیر دریاچه توبا واقع در سوماترا در 74,000 سال قبل تعلق داره. این فوران که احتمالاً بزرگترین فوران آتشفشانی در 25 میلیون سال اخیر بوده، 2800 کیلومتر مکعب ماده به هوا پرتاب کرد و 20,000 کیلومتر مربع از سطح زمین رو ویران نمود. برآوردهای انجام شده قدرت صدای حاصل از این فوران آتشفشانی بزرگ را تقریباً 320 دسیبل تخمین زدند که این صدا بلندتر از تمام صداهایی است که تاکنون در سیاره ما ایجاد شده است.